So Cyrus named before birth. Many countries have their national heroes. Greece has Alexander, Mongolia has Genghis Khan, Iraq has Nebuchadnezzar, but Iran has Cyrus the Great. But can you compare them? بسیاری قهرمان و اسطوره دارن. مثلا یونان الکساندر رو داره، مغولستان چنگیز خان رو داره، عراق نبوکدنصر رو داره و ایران هم کوروش کبیر. Cyrus was not only a great leader who was loved by his people, but a person that is described as temperate, self-controlled, and respectful to women. اما آیا واقعا این اسطوره‌ها با هم قابل مقایسه هستن؟ کوروش یه چیز کاملا متفاوته. کوروش فقط یه رهبر نبود، اون فقط رهبر مردم وطنش هم نبود، فقط وطن خودش رو دوست نداشت و هموطناش، یه کشور رو، یه دنیا رو و کشورهای دور و بر رو به همه احترام میذاشت، حقوق همه رو حفظ میکرد، حتی حقوق زنها رو. An extraordinary modern policy of returning exiles to their own lands. He was known for his wise sayings and outlawed slavery at a time when it was common practice in every country. در زمانی که برده و بردهداری مد بود، در زمانی که اسارت و کار اجباری امری عادی در جهان تلقی میشد و شکنجه و آزار بردگان و اسرا رواج داشت، کوروش همه اسرا و برده‌ها را آزاد کرد و همه ادیان و مذاهب آزادی کامل داد. او اجازه بازگشت به وطنشون رو داد برای یهودیایی که سالها به اسارت برده شده بودند و یک در واقع آزادی عقاید و بیان کامل. So no wonder that he was beloved of his people and that his tomb is still a place of veneration today. پس نباید تعجب کنیم اگر الان 150 نفر در واقع آنلاین هستن، چون کوروش رو همه دوست دارن و نباید تعجب کنیم اگه همچنان مقبره کوروش همه دوست دارن برن اونجا حضور داشته باشن و همچنان یکی از در واقع عزیزترین ها و اسطوره های ایران و ایرانیه. But there was much more to show that here we're dealing with the greatest Gentile or non-Jewish king of all time. داستان از این هم قشنگتر میشه وقتی کوروش از ایران و ایرانی هم پاشو فراتر میذاره و یه جورای اسطوره در واقع یهودی‌ها و ممالک دیگه هم میشن، یه جورای قهرمان مردم خودش باقی نمیمونه، قهرمان کشورها و ملت‌های دیگه هم میشه. And Cyrus was not only a hero for his own country, but someone who would serve as a model for the men who will come to save the whole world. کوروش کبیر فقط برای یک ایرانی در واقع آفریده نشد. کوروش یک الگوی انسانی برای همه دنیا، برای همه پادشاهی‌ها و یک نمونه از مردی برای حفظ و رعایت و نجات دنیا بود. Usually talks about historical figures start off his history, the lineage of the person, but Cyrus, who was born in 600 BC, his birth was foretold 120 years before he was born. معمولا وقتی میخوایم درباره یک فردی صحبت کنیم، یا قهرمان حالا ملی یا هر جایی، از تولدش شروع میکنیم به صحبت کردن که کی متولد شد. اما کوروش بزرگ 120 سال قبل از تولدش پیشگویی شده بود در واقع. Perhaps we shall now read, Brother David, in Farsi, the whole of chapter 45. من با اجازهتون باب 45 رو میخونم. این باب 45 رو شما هم علامت بزنید، افتخاریه برای در واقع هممون. برگزیده خدا کوروش، این از آنچه خداوند به مرد مسح شده خود میگوید به کوروش که دست راستش را گرفتم تا قومها را در برابرش به زانو درآورم و توان ایستادگی را از آنان سلب کنم تا درها را در برابرش بگشایم و دروازه ها را دیگر بسته نشوند. من پیش روی تو خواهم خرامید و بلندی ها را هموار خواهم کرد، دروازه های برنجین را در هم خواهم شکست و پشت بندای آهنین را خواهم برید. گنج های نهان در تاریکی را به تو خواهم بخشید و خزائن پنهان در جاهای مخفی را از آن تو خواهم ساخت، تا بدانی که من یهوه خدای اسرائیل هستم که تو را به نام میخوانم، به خاطر خدمتگزارم یعقوب و برگزیده‌ام اسرائیل است که تو را به نام میخوانم و لقبی پر افتخار به تو میبخشم. اگرچه مرا نمیشناسی، من یهوه هستم و دیگر نیست.
به جز من خدایی نیست. اگرچه مرا نمیشناسی تو را تجهیز خواهم کرد تا از محل طلوع آفتاب تا محل غروب آن بدانند که غیر از من کسی نیست و من یهوه هستم و دیگری نیست. پدید آورنده روشنایی و خالق تاریکی، موجد سعادت و آفریننده مصیبت، آری من یهوه تمام اینها را به جا می آورم. ای آسمان ها از بالا ببارید و ابرها عدالت را فرو ریزند. زمین بشکافد و نجات و عدالت بار آورد و آنها را با هم برویاند. من خداوند اینها را آفریدم. وای بر کسی که با صانع خود مجادله کند. حالان که سفالی از سفالهای زمین پیش نیست. آیا گل به کوزه‌گر میگوید این چیز که میسازی؟ یا کوزه‌گر تو را دسته ای نیست؟ وای بر آن که به پدرش بگوید این چیز که تولید میکنی، یا به مادرش که چه میزایی. خداوند که قدوس اسرائیل و صانع اوست درباره امور آینده چنین میفرماید: آیا درباره فرزندانم مرا زیر سوال میبرید؟ آیا در مورد اعمالم دستانم به من امر و نهی میکنید؟ منم که زمین را ساختم و انسان را بر آن آفریدم. دستان من بود که آسمان ها را گسترانید و تمامی لشکریان آسمان را من فرمان دادم. من کوروش را برای اجرای عدالتم برانگیختم و راههایش را جملگی راست خواهم گردانید. او شهر مرا بنا خواهد کرد و اسیرانم را آزاد خواهد ساخت، اما نه برای دستور یا پاداش. این را خداوند لشکرها میگوید. خداوند چنین میفرماید: ثروت مصر و منفعت کوشامردان بلند قامت سبا جملگی نزد تو خواهد آمده، از آن تو خواهد گشت. آنان را از پی تو خواهم آورد و در غل و زنجیر به نزد تو عبور خواهم کرد و در برابرت تعظیم کرده التماس کنان خواهند گفت: به راستی که خدا با توست و جز او کسی نیست، غیر از او خدایی نیست. ای خدا و ای نجات دهنده اسرائیل، به راستی که تو خدایی هستی که خود را پنهان میکنی. همه سازندگان بت‌ها سرافکنده و رسوا خواهند شد. آری همه با هم به رسوایی گرفتار خواهند آمد. اما اسرائیل به دست خداوند به نجات جاودانی نجات خواهد یافت و تا به ابد سرافکنده و رسوا نخواهد گشت. زیرا خداوند که آسمان ها را آفرید، او که خداست و زمین را شکل داد و آن را ساخت و استوار نمود و آن را نیافرید تا تهی باشد، بلکه تا از سکنه پر گردد، هم او چنین می‌فرماید: من خداوند هستم و جز من کسی نیست. من در خفا سخن نگفتم و نه در جایی از سرزمین تاریک و نه نسل یعقوب نگفتم که مرا عبس بطلبید. من یهوه به امانت سخن میگویم و آنچه را که راست است اعلام میکنم. ای بازماندگان قوم ها، گرد هم آیید، بیایید و به هم نزدیک شوید. نادانند کسانی که تمثیل های تراشیده چوبین خیش را هم میکنند و نزد خدایی که نجات نتوانند داد دست به دعا برمی‌دارند. پس ادعای خود را مطرح سازید، با یکدیگر مشورت کنید کیست که اینها را از ایام قدیم بیان کرد و این همه را از گذشته های دور اعلام داشت. آیا نه من که یهوه هستم؟ غیر از من خدایی نیست. خدایی عادل و نجات دهنده، آری جز من خدایی نیست. ای همه کرانه های زمین، به روی من آرید و نجات یابید، زیرا که من خدا هستم و جز من خدایی نیست. به ذات خود قسم خوردم و این کلام به عدالت از دهانم صادر گشته و بر زمین نخواهد افتاد، که هر زانویی در برابر من خم خواهد شد و به من هر زبانی سوگند وفاداری خواهد خورد و ایشان درباره من خواهند گفت: پارسایی و قوت تنها در خداوند است. تمام آنان که او را خشمگینند نزد وی آمده سرافکنده خواهند شد. اما در خداوند همه فرزندان اسرائیل پارسا محسوب شده فخر خواهند کرد. Thank you. So, to understand the unique place in the history of the world of Cyrus, we've got to go to Jewish prophecy. And in the prophecy of Isaiah, 3 servants are mentioned in chapters 40 to 43. وقتی میخوایم درباره کوروش صحبت کنیم هنوز به تولدش نرسیدیم، هنوز داریم درباره 120 سال 130 سال قبلش صحبت میکنیم، جایی که از باب 40 دوباره به بعد توی همین اشعیا پیشگویی شده. So they are Israel, the national servant, and also Hezekiah as a type of Jesus, who was the true suffering servant,
and Cyrus, who was Yahweh's anointed. دوستان از باب 40 تا 43 اشعیا به 3 خادم خداوند اشاره شده. 3 چیز که خدمت میکنن به قوم خداوند. یکیش خود اسرائیل، قوم در واقع اسرائیل. یکیش زکریاس و سومی در واقع کوروش کبیر. So it's important to distinguish them one from another. But today we're going to look at Cyrus as God's anointed and shepherd. ما این 3 تا رو هر 3 شو نمیخوایم بهش بپردازیم و فقط میخوایم به کوروش کبیر بپردازیم. پیشگویی که دربارش شده که خادمی که در واقع چوپان لقب گرفته در ابتدا و بعد شاه شاهان. Now, Jewish prophecies foretold of a time when a Jewish Messiah would come to relieve the oppressed and restore Israel to its former glory. وقتی به پیشگویی یهودی مراجعه میکنیم میبینیم که دقیقاً بهشون اعلام میکنن که زمانی میرسه که در جهان این قوم اسرائیل کسی میاد که به عنوان پادشاه جلالشون میده و به وعده میرسونتشون. There was another ruler mentioned in the Hebrew Bible who also was a type of this Messiah, whose name was given before birth. His name was Josiah. البته یه نفر دیگه هم توی پیشگویی در واقع یهودیا اعلام شده، کسی که در عبرانیان بهش اشاره شده، کسی که در واقع کسی نیست جز عیسی مسیح. So nobody else was mentioned until Messiah himself, whose name shall be called Jesus. And we shall see how Cyrus foreshadowed the Messiah in so many amazing ways as we go through this talk. خب درباره عیسی مسیح حرفی برای گفتن نداریم چون همه حرفا گفته شده و میدونیم دیگه چقدر پیشگویی شده دربارش که به عنوان یک شبان، به عنوان یک چوپان میاد، به عنوان یک پادشاه برای نجات مردم، به اسمش یوشع در واقع. اما عیسی مسیح رو به کنار بگذاریم، درباره کوروش هم همچین اتفاقاتی افتاده. اینی که برای نجات پیشگویی میشه داره میاد، اینی که به عنوان چوپان بزرگ میشه در واقع. So we get to know Cyrus in the prophecies not only of Isaiah but also of Jeremiah, Ezra and the Chronicles. But with this divine introduction, let us get to know first of all the historical Cyrus. دوستان کوروش فقط در اشعیا پیشگویی نشده بلکه در ارمیا، در عزرا و در تواریخ هم درباره تولد و کارهایی که میکنه دقیقاً کلام خداوند پیشگویی کرده. Cyrus wanted to make sure that the world knew who he was. اما اجازه بدید زندگی کوروش رو توی 23 اسلاید بهتون بگیم. اسلاید اول میگه که کوروش مطمئن بود که دنیا بشناستش بعد از اون. Now, he built a new capital called Pasargadae, and in the audience hall stands a column, you can see it here, which has an inscription, I am Cyrus the King. همونطور که در تصویر میبینید خب توی پاسارگاد که پایتختش بود و به روی ستونهای اصلیش حکاکی شده بود دیگه که من کوروش پادشاه هستم، یک هخامنشی. So if you look closer up at the detail of this column, then you can see the inscription in 3 lines, in Old Persian and in Achaemenid, in Elamite and in Babylonian. And this is the name of Cyrus in Old Persian cuneiform script. همونطور که میبینید یکی از ستونها رو اون تصویری که آورده نزدیک به 3 خط نوشته شده من کوروش پادشاه هستم، یک هخامنشی، یکی به خط باستانی ایرانی، یکی به خط ایلامی و یکی به خط بابلی. And to show his important role in the international arena, he is also shown as the winged figure, having 4 wings. You see here's 1 and 2 and 3 and 4, like a 4-winged carib. He is dressed in اسلاید بعدی اینه که در واقع چیزهایی که باقی مونده از اون زمان کوروش رو به شکل بالدار درست کردن. همونطور که میبینید توی تصویر روی این سرستون‌ها، پایین ستون‌ها و یا خیلی از کتیبه‌ها همچین چیزی آشناست براتون قطعا. He's got an Elamite traditional dress, and on his head he wears an Egyptian ceremonial headgear. این تصویریه که در بسیاری از جاها برای کوروش نشون داده شده. 2 تا بال پشت سرش، یک لباس بلند باستانی به شکل نوابغ در واقع که نواد پادشاه ثروت بوده و تاج بسیار زیبایی که بر سر داره.
So this may be interpreted as either a winged genie or some form of idealized portrait of Cyrus the Great, possibly representing the king's fortune. و یه جورایی پادشاه ثروت، نماد پادشاه ثروت بوده تا سالیان سال کوروش، به خاطر این چیزهایی که باقی مونده و کشف شده از این لحاظ. So Cyrus established the Achaemenid dynasty, named after the legendary king Achaemenes, and his successors were famous kings like Cambyses, Darius, Xerxes, Artaxerxes, and Xerxes II. اسلاید بعدی سلسله هخامنشی دوستان. سلسله هخامنشی بنیانگذارش در واقع کوروش کبیر بوده. بعد از اونم پادشاهان مقتدر دیگری اومده، مثل کمبوجیه، مثل خشایار، مثل داریوش، مثل خشایار دوم، و در واقع کوروش اینها شروع سلسله هخامنشیان با کوروش شکل میگیره. Now, Cyrus the Great, or Kurosh Kabir, the old Persian name has been interpreted in various forms, such as the sun, or the Elamite version has been translated as he who bestows care. کوروش بزرگ در واقع کوروش به معنای خورشید میشه در فارسی قدیم و در ایلامی هم به عنوان بهترین مراقب. Now, in 1879, this inscribed barrel-shaped clay cylinder was discovered in the ruins of the temple of Marduk in Babylon, and this is now in the British Museum. مطمئنم حوصلتون سر نمیره از این مبحث و لذت میبرید، برای همین 202 نفر با هم هستیم. مورد بعدی در واقع منشور کوروشه که این هم یک افتخار بزرگی که همین بغل بومون در موزه لندن نگهداری میشه. در سال 1879 منشور کوروش در حفاریهای خرابه‌های معبد مردوک در شهر باستانی بابل کشف شد. Now, the cuneiform text on the so-called Cyrus cylinder documents the conquest of the city of Babylon by King Cyrus of Persia. خب این متنی که به روش هست در واقع چیزی که همونطور که گفتم هنوز هم میتونید ببینید در موزه، متن حکاکی شده در این منشور در زمانی که بابل رو کشف میکنه، فتح میکنه و به دست میاره مینویسه. Now, if you've got difficulty reading this, as I have, then here is a translation. I'm Cyrus, king of the world, the king of Babylon, the king of Sumer and Akkad, the king of the 4 regions. But we can read it into English. Perhaps, David, would you like to translate this into Farsi? I think the guys know that already. I don't know what is writing Okay, but it shows... متنی که کوروش نوشته شده رو گفتم دیگه میدونن من کوروش هستم، پادشاه انشتان، پادشاه ماد و پارس و چی هم از کجا به کجا و این چیزهاشو نوشته دیگه. همتون فکر کنم بدونید. Okay, so I can go on with that then. So Cyrus was famous in the ancient world. The Babylonian priest recognized him as Marduk's earthly representative. The Jews saw him as God's anointed or Messiah, and the Greeks regard him as the supreme statesman and benevolent ruler. کوروش کبیر یک الگو، یک اسطوره و یک قهرمان بود، یک پادشاهی متفاوت و مقتدر که به فریاد مظلومان میرسید و همگان رو نجات میداد. کوروش در جهان باستان بسیار مشهور و دوست داشتنی بوده و هست. ما ایرانی‌ها اون رو پدر خطاب میکنیم، بابلی‌ها اون رو مردوک زمان میخوندند، یهودیان اون رو مسیح شده، تنها مسیح شده از طرف خدا و یا مسیح موعودشون میدونستن، و یونانیان هم او رو حاکم مهربان و یا قانون مدار و قانون گذار و سرور خطاب می‌کردند. So Cyrus united the 12 tribes of the Persians and developed his kingdom into a great empire known as the Persian or Achaemenid Empire. کوروش 12 قبیله ایرانی رو با هم متحد کرد و پادشاهی خودش رو به امپراتوری قدرتمند گسترش داد. And in the image of Daniel chapter 2, the empire of Cyrus is compared to silver, second only to the gold empire of Nebuchadnezzar. داستان این خواب معروف نبوکدنصر رو میدونید. کوروش قسمت دوم بود، قسمت نقره‌ای، یعنی بالاتنه این مجسمه، بعد از سر که طلا بود و همون نبوکدنصر بود. At the end of that vision, Jesus
who is represented by a stone, will destroy the territory formerly occupied by these nations and establish a kingdom of peace that will last for 1,000 years. داستان رو دیگه همتون میدونید، داستانی که این خواب نبوکدنصر رو دانیال تعبیر میکنه، این مجسمه‌ای که سالهای مختلف بعدش میشه الکساندر، بعدش میشه رومیان و در انتها عیسی مسیح پادشاهی خداوند به شکل یک سنگی که به این مجسمه خورده میشه و همش نابود میشه و خراب میشه، یعنی با بازگشت عیسی مسیح برای بنیانگذاری پادشاهی خداوند. Cyrus built a new capital in Pasargadae and constructed 2 large palaces with gardens and a nearby fortress called Tali-Taht. So here's a picture of the partially restored private palace. And well, the Persian friends know all this. Here we see the remains of the palace gardens. You can see the plan, how it was laid out. And of course, a big fortress, the Tali-Taht, the citadel, which was never completed, built on the south. اسلایدهای بعدی درباره اسلاید 9 تا 11 درباره پاسارگاده که باز هم خیلی از دوستان دربارهش میدونن، شاید انگلیسی‌ها باید بدونن بیشتر این رو. اینه که پاسارگاد رو بسیار زیبا بنا کرد کوروش و به عنوان پایتختش قرار داد و یه در واقع قصرهای بسیار زیبا و با شکوهی درست میکنه که یکیشو نشون داد و یه ارگ‌های زیبایی درست میکنه مثل ارگ بی‌نظیر تاج و تخت و باغ‌های بسیار خوبی درست میکنه در جوار در واقع این قصرها و این ارگ‌ها در پاسارگاد که متاسفانه خرابه‌ای بیش ازش نمونده در تصویر و این هم ناراحتی داره قطعا. Of course, we know about the well-known tomb of Cyrus, which we can see here, a beautiful an avenue leading up to it, and here is the tomb itself. بکنم اگر به یه ایرانی بگم توی ایران کجا دوست داری الان بری، مخصوصا برای اونایی که مثلا من سالهای سال بیرون از ایرانن، میگه مقبره کوروش. چیزی که توی تصویر میبینین مقبره کوروشه که در واقع در 1 کیلومتری جنوب قصرش در پاسارگاد بنا شده بوده. Now, I remember when I was living in Jerusalem in 1971, the Iranians celebrated 2,500 years of the Persian monarchy since the first year of Cyrus. You forgot to say something about a tomb of Kurosh, about Alexander. I think you passed that to the next slide. Am I right? Yeah, I can go back there. I thought that most people would know this. So this tomb chamber, which you see here, has a solid stone roof and a door. And the historical sources record that Alexander the Great looted the tomb. Inside was a golden sarcophagus with the body of Cyrus, a golden couch and clothes and other precious objects. And so Pasargadae was the first capital of the Persian Empire until Darius moved the capital to Persepolis. نکته خیلی مهمی بود رد کرد، من بهش گفتم اجازه بده این رو هم بگیم که این مقبره اینجوری نبوده و پوشیده بوده از طلا و نقره و در واقع یک قصر خیلی زیبایی دورش بوده که یک ستونهای عکاکی شده‌ای داشته از سنگ‌های یتیکی که روش در واقع طلا فرش شده بوده و یک ورودی داشته که سقفش هم همینطور از چیزهای خیلی قیمتی پوشیده شده بوده و حکایت‌های تاریخی میگن که در حمله اسکندر مقدونی نابود میشه، غارت میشه، به شکل کنونی در میاد. یعنی الکساندر طلاها، جواهرات، جسد کوروش رو، لباسهای فاخری که همراه با یه سری چیزهای طلا و اون وسایل شخصی کوروش داخل اون مقبره گذاشته بوده رو به یغما میبره. پاسارگاد اولین پایتخت امپراتوری هخامنشی بوده تا زمانی که داریوش پایتخت رو به پرسپولیس منتقل میکنه. So these are the celebrations that took place in 1971. You can see all the big tents that were erected for the international visitors. مطمئنم شما هم لذت میبرید. دوستان 3 سال پیش انگلستان جشن 2500 ساله پادشاهیش رو گرفت. اما خوب میدونید که در سال 1971 در واقع 50 سال پیش جشن‌های 2500 ساله در ایران برگزار شد که 2500مین سال پادشاهی در کشور. Many nations were invited to attend, but not Israel. نکته که در واقع جالبه در این مورد اینه که همه کشورها رو رضا شاه دعوت کرده بود و از همه کشورها
نخست وزیر، رئیس جمهور و یا بزرگاشون اومده بودن. تنها کشوری که دعوت نشده بود اسرائیل بود که الان هم میگفتن با اسرائیل خوب بوده. تنها کشوری که دعوت نمیشه به این جشن‌ها اسرائیل. Well, it makes me a bit sad, but as you can see from the picture on the bottom left here, Koresh is still a beloved figure in the nation of Israel, and the street in Jerusalem is named after him. نمیدونم این رو میدونید یا نه، کوروش خیلی همچنان عزیزه. جشنی دارن به نام جشن کوروش، حالا اینو من میدونم نگفت. و یا یکی از خیابان‌های مهم شهر اورشلیم همونطور که در تصویر پایین سمت چپ میبینید خیابون کوروشه و خیلی از جاهای دیگه در واقع کشور اسرائیل خیلی دوستش دارن. So what do we know about Cyrus as a person? He was born about 600 BC in a small Iranian kingdom known as Persia or Fars, and he ruled from 558 till 530 BC. اما تولد کوروش چطور شکل گرفت؟ کوروش در حدود سال 600 قبل از میلاد در واقع متولد شد در یک پادشاهی کوچکی که در ایالت فارس در جنوب غربی ایران واقع میشد. همین ایالت فارس، استان فارس کنونی، از سال 530 تا سال 558 قبل از میلاد حکومت کرد و در واقع مؤسس و بنیانگذار امپراتوری هخامنشی بود که 230 سال مقتدرانه ادامه داشت، از سال 558 تا 330 قبل از میلاد و در سال 330 قبل از میلاد توسط الکساندر مقدونی از هم پاشیده شد. So the Persian Empire lasted for 230 years, from 558 till 330 BC, when it was conquered by Alexander the Great. Keep going, Bora. I already said that. Okay. Now you said that. That's good. Now, let me see. Cyrus, he was born in Ecbatana, near the modern city of Hamadan. He was the son of Cambyses, the king of Media, and Mandana, the daughter of Astyages. Astyages was the king of the Medes. اما کوروش پسر کمبوجیه بود. کمبوجیه که در اکباتان همراه با در واقع پادشاه پارس زندگی میکرد در همدان امروزی و کوروش پسر کمبوجیه پادشاه پارس و ماندانا دختر آستیاک بود، پادشاه ماد. Now, Herodotus, an historian, reports at least 3 legends about Cyrus' birth and upbringing. تولد کوروش 3 افسانه است، 3 در واقع داستان هست که یکیش از اون دوتای دیگه خیلی به در واقع منطق نزدیک‌تره. The most well-known legend is that his grandfather, Astyages the Mede, was plagued by prophetic nightmares in which he saw his future grandson take over his throne. اون که از بقیه به منطق نزدیک‌تره اینه که آستیاک که در واقع پدر زن کوروش، آستیاک که پادشاه ماده و دومادش میشه، در واقع یه جای کوروش یه خوابی میبینه. خواب میبینه که نوش که کوروشه، من اشتباه گفتم، نوش که کوروشه میاد تاج و تختش رو میگیره، از داخل در واقع یه چیزی در میاد از گلوش که یه خوابی میبینه که به تاج و تختش میاد میرسه و از یه تاکی میاد بیرون و میترسه نسبت به این اتفاق تولد نوش. So when Mandana gave birth to Cyrus, her father Astyages ordered the child to be slain. But a general, Harpagus by name, smuggled the infant to safety in the countryside, where he was raised by a shepherd. اینجایی که شبیه داستانش به داستان عیسی مسیح و یا موسی اینجاست، جایی که اینجوری که نقد میشه وقتی که آستیاک میفهمه این به دنیا میاد و ماندانا زایمان کرده، دستور میده بچه رو بکشن. دستور میده اصلا همه بچه ها رو بکشن، نه فقط اون رو، ولی قطعا برای اون یه نفر رو میفرسته که در واقع بره و اون رو بکشه. اما این اتفاق نمیفته و دست خدا راه داره و میرسه به دست یه چوپانی در واقع کوروش نوزاد. So Cyrus grew up to be an outstanding child with qualities of a royal leader, and when Astyages invited him to his court, he recognized his grandson and allowed him to return to his parents in Persia. خلاصه گفت من این داستان سریع براتون بگم.
کوروش رو میدنش به یک نفر که بره بکشتش، اونم میگه نه من این کارو نمیکنم، میرتش به یه چوپانی، به چوپانی میگه این بچه رو بکش، بچه چوپان از زنش مرده به میاد و بعد زنه بهش میگه بیا این بچه رو نگه داریم، بچه مرده رو بدیم به اینا که اومدن چک کنن از طرف آسیا که این کشته شده یا نه. بچه مرده رو میدن، اونم برمیگرده به دروال میگه بله این کارو کردم و این بچه نزد چوپان بزرگ میشه تا زمانی که یه بازی شکل میگیره بین همبازیاش و میگه من پادشاه هم یکی رو تنبیه میکنه که در واقع اشرفی یا اشرافی زاده است، به دادگاه میخوننش و توی دادگاه آسیاک این رو میشناسه که این کوروش نوشته. So I think we can see here a parallel with both Moses and Jesus. As one of the Jewish baby boys, Moses was ordered by the Egyptian king to be drowned in the Nile, but he was saved by divine intervention and raised up as a prince in Egypt. And when he returned to Egypt, he saved the Israelites from slavery and brought them back to the promised land. این ماجرای نجات پیدا کردن کوروش قبل از عیسی مسیح دقیقاً شبیه به موسی هم در زمان تولدش دستور میدن هم بچه‌ها رو بکشن دیگه و این رو وقتی میبینه اینجوری به رود نیل رها میکنن و یه اشرفی زاده و اشراف زاده این رو پیدا میکنه از کنار آب رود نیل و به دربار میبره. برای کوروش هم همین اتفاق افتاده و میره یه چوپانی در واقع جونش رو نجات میده، نگرش میداره، بزرگش میکنه و بعد برمیگرده به دربار. And we can see a parallel with Jesus, because when he was born, and the world is trying to remember this today, Herod tried to kill all the children under the age of 2 in Bethlehem to be murdered. And again, God had other plans, and an angel took Joseph and Mary to Egypt, to escape to Egypt. But Jesus also will come back to establish a new kingdom and bring the Jewish people back to their land. این ماجرا برای سروران عیسی مسیح هم در واقع تکرار میشه. وقتی که عیسی مسیح متولد میشه، اون موهای ایرانی که دیروز دربارشون صحبت کردیم میان و به هیرودیس پادشاه میگن که در واقع پادشاهی تولد یافته برای قوم یهود، میترسه و میگه این پیشگویی حتما الان محقق میشه، دستور میده همه بچهای زیر 2 سال رو گردن بزنن و بعد فرشته میاد شبانه به یوسف و مریم میگه که بچه رو بر بگیرید و فرار کنید و به مصر برید و همین اتفاق تکرار میشه. بچه شبانه توسط یوسف و مریم قاچاقی به مصر برده میشه برای اینکه نجات پیدا کنه و کشته نشه. But let's go back to Bible prophecy, and just like his birth, his military success has also been prophesied long before his birth. And we can read these two verses from chapter 41 and 46 in Isaiah. اما برگردیم به داستان خودمون، به کوروش کبیر، جایی که نه فقط تولدش پیشگویی شده بود توسط خداوند و انبیا، بلکه فتوحاتش، قدرت نظامیش و ارتشش هم از قبل پیشگویی شده بود. میتونیم برگردیم به اشعیا و این رو با هم بخونیم. Did you read those two in Farsi? No. So verse 25 I read in of chapter 41. Yeah, and also 46 to 11. Yeah. و اما من کسی را از شمال برانگیختم که خواهد آمد، کسی را از محل طلوع آفتاب که نام مرا خواهد خواند. او بر سلاطین همچو بر گل پا خواهد نهاد، همچون کوزه‌گری که گل را لگدمال می‌کند. و باب 46 آیه 9 تا 11 میگه امور پیشین را از ایام کهن به یاد آورید. من خدا هستم و جز من کسی نیست. من خدا هستم و همانند من کسی نیست. این نبود فکر کنم. چرا همین بود. آن چرا که هنوز انجام نشده از قدیم میگویم. Yes. So people had confidence in Cyrus and everything fell before him. And certain leaders had that kind of effect. دلیلش که اینجا داره میگه این رو بخون اینه که ببینید خداوند داره از طریق کوروش اینجا صحبت میکنه و مردم ایمان میارن که کوروش از طرف خداست. وقتی که این کلام پیشگویی میشه که آقا من خدا هستم و جز من کسی نیست، من اینو فرستادم و این کلام توی عهد عتیق بوده، مردمم باورشون میشه و ایمان میارن. So Napoleon, for example, said of his battles that he won that God was sweeping all before him. And other world leaders like Hannibal felt that something supernatural was with them. و اینم مد میشه دوستان، خیلی چیزا رو کوروش کبیر خلق میکنه و بعد از اون میمونن. اینی که وقتی که لشکریانش یه جایی رو کشف میکردن میگفت من از طرف خداوندم. ناپلئون هم همین کارو میکرد. ناپلئون بناپارت هم هر جنگی رو که فتح میکرد میگه من نبودم، خدا به من کمک کرد. و یه جنگ سختی رو که برنده میشد میگفت نیروهای خدا کمک من کردن.
و چند نفر دیگه، چند قهرمان ملی دیگه در کشورها بعد از کوروش وقتی که یه نبرد سختی رو پیروز می‌شدن میگفتن که خدا برد. فکر می‌کنم در جمهوری اسلامی هم داریم، خرمشهر را خدا آزاد کرد که در اون جوانای بدبخت رفت که مردن و شهید شدن. That was certainly true of Cyrus when he swept across the world. He would have felt that God was with him because we just read this in the first two verses of chapter 42. So thus says Yahweh to his anointed, to Cyrus, who hand I've held, to subdue nations before him, to loose the loins of kings, to open before him the double doors, so that the gates will not be shut. I will go before you, says God, and make the crooked places straight. I, says God, will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. اما در مورد کوروش داستان نیست بندازیم گردن خدا بگیم خرمشهر رو آزاد کرد اون جوانای بدبخت همینجوری شهید شدن. درباره کوروش خدا اومده اینجا تو کلامش گفته این از آنچه خداوند به مرد مدح شده خود میگوید. داره پیشگویی میکنه 120 سال قبل. به کوروش که دست راستش را گرفتم، علنا داره اعلام میکنه حتی به اسمش، تا قومها را در برابرش به زانو درآورم، تا توان ایستادگی از آنها سلب کنم. خود خدا داره میگه من پیشاپیش کوروش این کار رو میکنم تا درها را در برابرش بگشایم، تا دروازه های دیگر بسته نشوند. در این فتوحات دقیقاً داره خداوند اعلام میکنه پیشاپیش کوروش هستم. So after having first conquered the kingdom of the Medes and of the Elamites, Cyrus turned his attention to the powerful and wealthy kingdom of Lydia. سلاید 19 و 21 دیگه زیاد نمونده، ماجرا میاد میرسه جلوتر وقتی که کوروش تصرف میکنه این کشورهای در واقع ماد و ایلام رو که مال خودشون بوده با هم متحد میکنه و یک پارچه میکنه کشور رو، تصمیم میگیره به لیدیه در واقع بره و اون ثروت لیدیه رو چشم میدوزه بهش که بسیار شهر و مملکت زیبا و پر رونق و پر درآمدی. So Croesus, the king of Sardis, brought the Greek cities of the Mediterranean under his rule, and his capital Sardis benefited from extensive trade links with Mesopotamia. He was very wealthy because of the gold mines near Sardis, and to be as rich as Croesus is a well-known saying. در نزدیکی و همسایگی ایران کشوری بود به نام لیدیه. کروزوس یا قارون در واقع در ده خدا نوشته بود، من یه نگاهی کردم. این قارون بسیار ثروتمند بوده و دلیل ثروتش همین بوده که هم کشورش در جای قرار گرفته بوده که آب و هوای خوبی داشته و رودخانه از وسط اون زیاد رد می شده و یکی هم به خاطر ذخایر طلا و نقره‌ای بوده که در نزدیکی شهر سارد بوده و این طلا و نقره ها رو در واقع اینها رودخونه اینو میشسته میومده، اینا کشف میکردن، پیدا میکردن و استفاده میکردن یا معاوضه میکردن با کالاهای دیگه با همسایه‌های اطرافش. So the richness of the Lydian kingdom came from gold, a natural electrum. First of all, let's look at the citadel. So the citadel we see here was a very powerful citadel built on a very high mountain. You can see it here again beyond the vineyards. And here, is that in today's Turkey, brother? Yeah. Is that in today's Turkey? Yeah. That's in Turkey. Yeah. Yeah. همونطور که توی تصویر میبینید این همون ارگ سارده، ارگ تسخیر نیافتنی سارد بوده که 30 و چند سال این ارگو هیچ کشوری و هیچ ارتشی نتونسته بود نابود کنه و در پایین این ارگ رودخونه‌ای بود همونش که عکسش دیدید که رودخونه اسمش قزل الماق امروزیه. حالا این رو نگفت، من از خودم میگم این رودخونه اون طلاهایی که از اون پایین میافتادن رو میشسته و طلا و نقره رو میرسونده به در واقع قارون و ارتشش. So here on top, Chris had built a very strong citadel. اما اون ارگ ساد رو میبینید اون بالا همونطوری گفتم در ترکیه امروزیه و یه قلعه در واقع دژ تسخیر نیافتنی بوده. Of course it is in Turkey. Darius, one of the successors of Cyrus, he built a royal road from Susa the palace to Sardis here. این نکته‌ای هم که نگفت من بگم، این همین آقای قارون کروزوس اولین پادشاهی بوده که سکه ضرب میکنه، سکه طلا و نقره در دنیا به خاطر این طلایی که داشته و بعد از این فتح در واقع سارد هم
داریوش میاد راه شاهی رو به وجود میاره. نمیدونم الان اینجا چرا گفت، راهی که این سال رو وصل میکرد به شوش، پایتخت اون موقع. So here we see the Pactolus River near Sardis, and gold was melted, came down from the river Tmolus, and here they caught the gold and the silver, which was then smelted in these furnaces. همونطور که تو تصویر می‌بینید این رودخانه قزل‌الماق توی ترکیه. شاید توی فیلم‌ها بعضا دیدید وقت اونایی که دنبال طلا می‌گردن میرن کنار همچین رودخونه‌هایی و می‌گردن لای سنگ‌ها رو، ولی اون موقع اونقدر اون طلا زیاد بوده میگم اینجوری میومده پایین توی این رودخونه و فقط کافی بود اینها رو بردارن و ظرف کنن درست. Because the whole site is dedicated to Cybele, which is a kind of a forerunner of the goddess Artemis or Diana of Ephesians, as she's called there. و بعد هم که گفتم یک سیستمی میان براش خلق میکنه، به وجود میاره که بتونه اینها رو به دست بیاره و ثروت بسیاری به خاطر این طلا و نقره در اون منطقه مدیترانه کسب میکنه لیدیه. So here we see some of the gold and silver coins that were minted by Croesus. همونطور که گفتم کروزوس یا قارون اولین کسی بوده در دنیا که سکه ضرب کرده و این سکه‌های اولیه ضرب شده طلا و نقره در دنیاست که می‌دونید. Now, Croesus, before he was going to attack Cyrus, he had to cross the river Halys, and he asked the oracle in Delphi to know if he should go to war. میرسیم جلوتر، کوروش دیگه میخواد حمله کنه و اول اعلام میکنه به پادشاه قارون که من میخوام بیام و به من احترام بذار، پادشاهی من رو قبول بکن، اگر نه باید از این رودخونه قزل‌الماق میگذشت و میرفت به لیدیه میرسید. So the answer came back, if Croesus goes to war, he will destroy a great empire. He thought that he was going to destroy the other empire, but it wasn't so. So he made preparation and went out to battle against the Persian army at this Halys River. اما برای خودش کسی بوده اون کروزوس قارون و گفته خب من اگه قبول کنم کوروش رو میاد منم تازه ممکنه بکشه و کشورم هم همه ثروتمو میبره و به رسمیت نمیشناسه و آماده میکنه، تجهیز میکنه ارتشش، ارتش کمی هم نداشته، با ثروتی که داشته خیلی ارتشش رو قوی تر میکنه که به جنگ کوروش بره و کوروش رو شکست بده. The battle was a draw, and Croesus marched his forces back to Sardis, where he disbanded his army for the winter, and he thought that Cyrus would do the same. But Cyrus, he pressed on with the attack and massacred the cavalry of Croesus in the field. جنگ بسیار بزرگی در بر میگیره، دو لشکر به هم میرسن در نزدیکی رودخانه قزل‌الماق و کشت و کشتاری میشه، اما یه مقدار قوی‌تر ارتش کوروش و اینها رو سعی میکنه برشون گردونه به سمت سارد. از اونجا که اینها یه مقدار خسته میشن، چند روز با هم نبرد میکنن و کشته میدن، ارتش قارون تصمیم میگیره به سمت سارد عقب نشینی کنه، هم روزای سرد زمستون رو بگذرونه، هم در واقع بازسازی کنه، ارتشش رو ترمیم کنه، به خیال اینکه کوروش هم یه مقدار برای استراحت و ترمیم ارتشش برمیگرده. اما این اتفاق نمیفته و کوروش ما قوی‌تر و پروتر از این داستان بوده، تو اوج سرما دنبال میکنه، تعقیب میکنه و ارتش رو میاد میرسه به سارد. Now, the special geological character of the Acropolis of Sardis proved to be its strength, but also its weakness. They thought they were so sheer and impregnable that they didn't always bother to put guards there. همونطور که توی تصویر دیدی تازه از این هم خیلی بلندتر بوده و قوی‌تر بوده. اون دژ سارد یه دژ تصویر نیافتنی بوده. سالیان سال هیچ ارتشی نتونسته در واقع هر جا رو تصویر کنه اون دژ سارد رو و یا اون آکوپولیس رو در واقع که بغل اون بوده رو تسخیر کنه و خیالش راحت بوده قارون که امکان نداره این ارتش بتونه بیاد و از این در واقع دیوارهای بلند کوه مانند رخنه بکنه به داخل دژ. But Cyrus had offered large rewards to the first soldiers who would ascend the battlements, but often they were repulsed with great loss. دوستان اینو از خودم میگم، میان میرسن به سارد، 2 هفته سارد رو محاصره میکنن و همینجور دور تا دور سارد اینا ارتش کوروش حلقه میزنه و فکری به فکر کوروش میرسه. بعد از این 2 هفته محاصره میگه که به اولین سربازی که تونست از این دژ بره بالا هر چی خواست میدن.
But one Persian soldier saw a Lydian soldier climbing down the walls to retrieve his dropped helmet. So here the Persian soldier sees that the Lydian soldier, he ran down from a little gate, and then he followed him afterwards in the night, and that's how they could conquer the city of Sardis. وقتی که اینو میگه سربازاش اون 2 هفته کمین میکنن دنبال راه حل با اون باهوشاش، خصوصا که چجوری من از این برم بالا و هرچی بخوام از کوروش بگیرم. یکی از روزا یکی از سربازای لیدیه که بالای قلعه، توی عکس هم میبینید داره پست میده، کلاه خودش میافته و این میاد پایین که کلاه خودش رو برداره. یه راهی داشته همونطور که میبینید که از این دیوار بیاد پایین، چون خودشون بلد بودن دیگه، خودشون ساخته بودن و اون دره پایین هم مشاهده میکنید. و 2 تا از سربازای یکی از سربازای ارتش کوروش اینو میبینه، این چطور از چه راهی داره میاد پایین کلاه خودش رو برداره. شب از همون راه میره بالا. Now, there was a lesson which Jesus told the ecclesia in Sardis in the book of Revelation, because he said in chapter 3 and verse 2 and 3, "Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die, for I have not found your works perfect before God. Remember therefore how you have received and heard it. Hold fast and repent. Therefore, if you will not watch, I will come upon you as a thief, and you will not know what hour I will come upon you." این دقیقاً پیام مسیح به همین کلیسای ساردس که توی باب 3 از مکاشفه نوشته شده. میگه که آن هفت روح خدا 7 ستاره دارد، چنین میگوید از اعمال تو آگاه هم، آوازه زنده بودنت بلند است اما مرده ای. بیدار شو و آنچه را بازمانده و در آستانه مرگ است استوار گردان، چرا که اعمال تو را نزد خدای هم کامل نیافت. So that lesson is also vital for us, for Jesus said in Luke 21 and 36, "Watch therefore and pray always that you may count it worthy to escape all these things that will come to pass and to stand before the Son of Man." دقیقاً یه پیام دیگه هم از لوقا برامون خوند، یعنی که این سرباز چطور هوشیار باید باشه، چجور باید بیدار باشه که بتونه حفظ کنه این پادشاهی رو. و عیسی مسیح هم توی لوقا میگه بیدار و هوشیار باشید و اون آماده باشید، مهیا باشید برای اون اتفاقی که هر لحظه ممکنه بیفته. So after the fall of Sardis, Croesus' wife committed suicide, and Croesus was dragged before Cyrus in chains, but he saved his life. And then he made Sardis the capital of the newly formed Persian province. دوستان انقدر ارتش یاد میگم میرن بالا، نمیدونم توی فیلم های ایرانی دیدید یا نه، چند تا سرباز میان مثل صخره‌نوردا از این سنگ ها بالا میرن و چیزی نمیپایه که شهر تسخیر میشه و دشت سقوط میکنه. و همین راحتی که باور نمیکردن میان این سارز رو میگیرن، سربازا وارد میشن، درش رو باز میکنن و شهر و دشت فتح میشه. So after conquering Sardis, Cyrus took away the enormous wealth that Croesus has accumulated. And again, God had foretold that in the chapter we read, 45 and verse 3, which says, "I'll give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that you may know that I, Yahweh, which called you by thy name, am the God of Israel." میگیرن این قارون رو، زنجیر کت بسته میندازن به پای کوروش هم میگه آزادش کنید، نمیکشتش و یاد میده به دنیا و جهانیان که نباید یک پادشاه رو تحقیر بکنید، اجازه میده زندگی بکنه، فقط مطیع اون بمونه. و بعد در واقع میاد جلوتر یک شهر پایتخت شرق خودش این سارد رو میذاره و بعداً هم همونطوری گفتم راه شاهی رو داریوش به وجود میاره که این رو به شوش وصل میکنه، یعنی این ساد رو به شوش وصل میکنه، شرق رو به غرب وصل میکنه و طبق پیشگویی ها همونطور که خون بسیار ثروتمند میشه از اون به بعد کوروش. همونطور که خداوند در اشعیا میگه در باب 45 که از محل طلوع آفتاب تا محل غروب آفتاب در واقع تو فرمان روایی بزرگ خواهد شد و تو تجهیز خواهی شد، تو ثروت خواهی داشت و بعد از فتح سارد و اون طلاها و اون نقره ها و اون اموال پادشاهی بسیار ثروتمند میشه کوروش. So after this, Cyrus went to capture Babylon in 539, which surrendered without a fight, and that also has been prophesied by Daniel the prophet. بعد از فتح سارد و بعد از این اتفاق کوروش تصمیم به فتح الفتوحات خودش میکنه، چیزی که
توی همه کتاب ها دربارش پیشگویی شده بود، مثل کتاب دانیال، فتح بابل. So in Daniel 5, verse 1 and 2, we read that Belshazzar, the king, made a great feast for 1,000 of his lords and drank wine in the presence of the 1,000. While he tasted the wine, Belshazzar gave command to bring the gold and silver vessels which his father Nebuchadnezzar had taken from the temple, which had been in Jerusalem, that the king and his lords, his wife and his concubine might drink from. You can see them here on the floor and on the table. توی باب 5 دانیال میگه بلشسر پادشاه ضیافتی بزرگ برای 1000 تن از بزرگان خود برپا داشت و با آن 1000 تن به نوشیدن شراب پرداخت. بلشسر به هنگام نوشیدن شراب دستور داد تا جام‌های طلا و نقره‌ای را که پدرش نبوکدنصر از معبد اورشلیم برده بود بیاورند تا پادشاه و امرا و زنان و متعلقایشان از آنها بنوشند. پس جام‌های طلا را که از معبد یعنی خانه خدا در اورشلیم برده بودند، در واقع دزدیده بودند، آوردند و پادشاه و امرا و زنان و متعلقایشان از آنها نوشیدند. آنها شراب می نوشیدند و خدایان طلا و نقره و برنج و آهن و چوب و سنگ را ستایش می کردند. So in chapter 5 verse 5, then we read that the fingers of a man's hand, you can see them here, appeared on the lampstand on the plaster of the wall, and the king saw part of the hand that wrote. And then it says in verse 23 to 28, and you, Belshazzar, have lifted up yourself against the Lord of heaven. They brought down the vessels of his house before you, and your lords, your wives, and your concubines have drunk wine from them. You have praised the gods of silver and gold, bronze and iron, wood and stone, which do not see or hear or know. And the God who holds your breath in his hand and owns all your ways, you have not glorified. Then the fingers of the hand were sent from him, and the writing was written. And it says here in Hebrew, although from top to bottom, mene, tekel ufarsin, which means, mene, God has numbered your kingdom and finished it. Tekel, you've been weighed in the balances and found wanting. Your kingdom has been divided and given to the Medes and the Persians. That's Daniel 5, verse 23 to 28. بعد از اون یه دفعه اینا که دارن داخل اینا شراب میخورن، یه دستی ظاهر میشه و یه نوشته‌ای مینویسه که همه کپ میکنن، شک میکنن که خدا این چیه، این دسته اومد نوشته رو نوشته منه و این منه ماجراش چیه رو دانیال نبی میاد و نوشته رو برای پادشاه در حضور همه تفسیر میکنه. میگه بلکه داره به یارو میگه، به بلشزر داره میگه دانیال، میگه و تو ای بلشزر پسر او گرچه تمامی اینها را میدانستی و خود را متواضع نساختی، بلکه بر ضد خداوند آسمان ها خود را برافراشتی. جامه های خانه او را به حضورت آوردند و تو امرا و زنان و متعلقایت در آنها شراب نوشیدی و خدایان طلا و نقره و برنج و آهن و چوب و سنگ را که نه میبینید و نه میشنوند و نه میفهمند ستایش کردید. اما خدایی را که نفست در دست اوست و تمامی راههایت از آن وی تجلیل نکردی، پس این دست از حضور او فرستاده شد. اون دسته که میاد اون نوشته رو مینویسه و این نوشته مکتوب گردید. نوشته این است: منه ثقل و پرسی. و تفسیر امر چنین است: منه، خدا روزهای سلطنت تو را برشمرده و آن را به پایان رسانیده است. ثقل، در ترازو وزن شده و ناقص یافت شده ای. پرس، پادشاهی تو تقسیم گشته و به مادها و پارسها داده شده است. آنگاه به فرمان بلشزر دانیال را به جامعه ارغوان پوشانیدند، طوق زرین برگردنش نهاده، ندا در دادند که او را در مملکت حاکم سوم است. So at that time, the prophet Daniel, who translated this, he had stood his ground and he was back in charge. And Cyrus may have wondered who he was. And he would have told him about the prophecy of Isaiah that they had among their treasures. از اینجا به بعد دیگه دانیال نبی وارد میشه و میدونید که اون هم افتخار ما، مقبرش هم توی شوش دانیال هنوز هست و سالها در اون منطقه خوزستان و فارس زندگی کرده و اینجا میاد با کوروش بعداً صحبت میکنه در مورد این آیات. بهش میگه که آقا از قبل خداوند اینجا به این بلشسر گفته که پادشاهی میاد بین ماد و پارس دوباره متلاشی میشه و میگه قطعاً کوروش و دانیال با هم مصاحبه‌های زیادی داشتن و قطعاً دانیال براش این اشعیا رو، این پیشگویی ها رو، این اتفاقات رو خونده و توضیح داده.
And that was even foretold by Josephus, a historian who lived much later on. We don't have time to read it all, but it says this was known by Cyrus by his reading the book which Isaiah had left behind him of his prophecies. And where did he see the book of Isaiah? And I think it may be quite possible that Daniel showed this. And you can imagine Daniel and Cyrus sitting together, reading Isaiah to him, and he would have seen, Cyrus, that all his history has been sketched out in advance in the Bible. میگه قطعا این اتفاق افتاده که وقتی که اینجا دانیال میاد این پیشگویی ها رو انجام میده در زمان پادشاه قبل از در واقع کوروش اونقدر با خرد و اونقدر باهوش بوده، وقتی که دانیال رو میبینه قطعا با هم صحبت کردن، این توضیحات رو بهش داده، اشعیا رو با هم خوندن، این پیشگویی ها رو یکی یکی بهش نشون داده که چطور محقق شدن و بعد قطعا در دربار اون همونطور که در روایات دیگه هم هست سالها در دربار کوروش باقی میمونه دانیال. It's amazing to see that the capture of Babylon was foretold. It says in Jeremiah 51 and verse 11, make the arrows bright, gather the shields. Yahweh has raised up the spirit of the kings of the Medes, for his plan is against Babylon to destroy, because is the vengeance of Yahweh, the vengeance of his temple, because they were drinking from the temple vessels. حتی فتح بابل هم پیشگویی شده بود دوستان و این رو هم قطعا دانیال به کوروش گفته. توی باب 51 ارمیا پیشگویی شده که میگه تیرها را تیز کنید، سپرها را به دست گیرید، خداوند روح پادشاهان ماد را برانگیخته است، زیرا قصد وی برای بابل نابودی آن است. این است انتقام خداوند، انتقام به جهت معبدش. بر حصارهای بابل بیرقها برافرازید، حراست آن را تقویت کنید، نگهبانان قرار دهید، کمینگاه را آماده سازید، زیرا خداوند آنچه را درباره ساکنان بابل گفته بود هم تدبیر کرده و هم به اجرا خواهد گذاشت. Now, this is my last slide. Cyrus, before he was told to capture Babylon, was given two tasks. First of all, he says, he is my shepherd, he shall perform all my pleasure, saying to Jerusalem, ye shall be built, and to the temple, your foundation shall be laid. In Isaiah 44 and 28. وقتی که میان جلوتر دیگه تقریبا اسلاید آخر درسه و نشونتون دادیم که چطور حتی فتح بابل هم پیشگویی شده بود علاوه بر فتح سارد و بقیه فتوحاتش و تولدش. توی اشعیا باب 44 و آیه 28 داریم که یک چوپان دنیا رو نجات میده و کوروش میگه شخصیتی خیلی فروتن داشته به خاطر اینکه نزد یک چوپان در واقع چوپانی رو یاد گرفته و بعد چوپان قوم‌های دیگه‌ای شده حتی به جز چوپان قوم خودش. So Cyrus had to do this not as a king or a general or a conqueror, but as a shepherd. And his upbringing as a shepherd must have trained him to look after God's sheep, just like David was first a shepherd and then he became king, like it says in Samuel 7 and verse 8. Now therefore, thus shall you say to my servant David, thus says the Lord of hosts, I took you from the sheepfolds, from following the sheep, to be ruler over my people Israel. Confirmed in the book of Acts. For David, after he had served to his own generation the will of God, he fell asleep. So it's good to be a shepherd, a good start to be a king. کوروش قبل از اینکه پادشاه بشه چوپان بوده دوستان. اول خداوند شبانی و چوپانی رو بهش یاد داده و بعد شبان و چوپان مردمش کرده. در واقع توی دوم سموئیل میخونیم آیه 8 از بابش رو که پس اکنون به خدمتگزارم داوود بگو یهوه خدای لشکرها چنین میفرماید من تو را از چراگاه از پی گوسفندان برگرفتم تا پیشوای امت من اسرائیل باشی. و یا توی اعمال رسولان که میخونیم که داوود پادشاه از چوپانی یاد گرفت چطور مراقب قوم‌ها باشد و چطور بیدار بمونه و خواب نمونه. و یا در یوحنا با هم میخونیم که خود عیسی مسیح میگه من شبان نیکو هستم، شبانی که مراقب گوسفندانش خسته نباشید. So Jesus is ultimately the good shepherd who gives his life for the sheep. In our second talk, tomorrow, God willing, we're going to look how Cyrus fulfilled these tasks as a shepherd that God had given him to do. پایان آمد این مبحث.
فردا اما ادامه باقی است. فردا از اینجا به بعدش شایگان عزیز براتون میگه که چطور کوروش میاد و نقش داره در نقشه های خداوند و چه اتفاقات دیگه ای میفته همچنان براش. امیدوارم لذت برده باشید. من خودم به شخصه لذت بردم از این تاک، چون باعث افتخارمونه و مطمئنم شما هم از اینکه افتخاراتمون رو بعد از این همه بدبختیامون به انگلیسی ها میشناسونیم خوشحال باشید. So let's then conclude in prayer. یه دعا بکنیم، جلسه رو ببندیم. بعد